سلام دوستای عزیزم، خیلی خوش اومدین. امیدوارم هر جای دنیا که هستین حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوام یکی از بهترین جاذبه های توریستی تهران رو بهتون نشون بدم. این روزا که هوای تهران داره گرمتر میشه، یکی از بهترین جاها برای تفریح و استراحت منطقه دربند تهرانه. دربند آب و هوایی فوق‌العاده خوبی داره و با کافی شاپ ها و رستوران های جذابش میتونید از انواع غذاها و نوشیدنی ها لذت ببرید. انواع لواشک، آلوچه و ترشیجات از تنقلات محبوب اینجاست که توی اکثر مغازه ها داخل ظرفای شیشه‌ای نگهداری میشه و خیلی پرطرفداره. دربند توی شمال تهران قرار داره و فاصله کمی از میدون تجریش داره. برای رسیدن به اینجا میتونید از میدون تجریش سوار تاکسی بشید و به راحتی به این منطقه جذاب برسید. دوستای عزیزم، اگه سوالی در مورد این ویدیو داشتید حتما تو بخش کامنت ها از من بپرسید و اگه از این ویدیو خوشتون اومد لطفا با لایک ویدیو از من حمایت کنید. از همتون ممنونم. غیرو غذا میخواد
این رستوران معروف باغ بهشته و روبروش هم رستوران باغ ایرانی و رستوران کوهپایه قرار داره که جز بهترین رستوران های این منطقه است.
امیدوارم مثل همیشه از تماشای ویدیو لذت برده باشید. خیلی ممنونم که با من قدم میزنید. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید و خدا نگهدار.